دوستای عزیزم سلام، حالتون چطوره؟ امیدوارم که پر از عشق و انرژی باشین. ویدئوی امروزمون در رابطه با حلقه سنگی و سنگ مورد نظرمون هم سنگ یشمه. بریم با هم مراحلش رو ببینیم. دوستان مرحله اول برای اینکه بخوایم حلقه سنگی رو درست کنیم اینه که سایز اون انگشتمون رو بدونیم. خب من به وسیله حلقه سایز انگشت خودم رو میگیرم. خب حالا سایز انگشت من 52 هست. توی خونه‌هاتون شاید این وسیله رو نداشته باشین، ولی خب راههایی هم هستش که بدون این وسیله بتونین سایز انگشتتون رو در بیارین. حتما توی ویدیوهای بعدی براتون اینو توضیح میدم. دوستان مرحله بعدی ما اینه که ما سنگ مورد نظرمون رو با اون قطعه‌ای که می‌خوایم حلقه درست کنیم در بیاریم، یعنی یه اسلبی ازش در بیاریم که اون حلقه‌مون اون قطر مورد نظر رو داشته باشه. خب دستگاه رو روشن می‌کنیم، به وسیله تیزبر برش رو انجام میدیم. خب دوستان ما اسلبمون رو در آوردیم. قطری که مد نظر من بود برای حلقه سنگی این سایزه. بریم ادامه مراحل. دوستان مرحله بعدی اینه که ما به وسیله گردبر بتونیم سایز مورد نظرمون رو در بیاریم. سایزی که استفاده میشه از گردبر سایز 16 و 19 هستش، چون برای حلقه زنونه میخوایم استفاده بکنیم از این دو سایز باید استفاده کنیم. دوستان گردبر رو وصلش کردم، فقط در حین انجام کار حواستون باشه که آب حتما به لبه گردبر و سنگ برخورد بکنه تا از داغ شدن سنگ جلوگیری کنه. حالا میخوام دستگاه رو روشن کنم. فقط برای جلوگیری از پرتی سنگ از یک گوشه شروع میکنم و خب دوستان همونطور که مشاهده کردیم به وسیله گردبر این شیپ رو در آوردیم. این هم این دایره. خب حالا میخوایم به وسیله تیزبر اصلی کار رو در بیاریم. دوستان به وسیله تیزبر پرتیای سنگ رو برداشتیم و به وسیله میله انگشتر میخوایم ببینیم که اون سایز مد نظرمون هست یا نه. خب دقیقاً سایز 52 که انگشت من بود هست، چون من گردبر شماره 19 رو انتخاب کردم، دقیقاً سایز انگشتم هستش. خب میخوایم بریم که شکل نهایی رو در بیاریم. دوستان سنگ ما به این شکل در اومد. حالا من سگمنت نرمتر وصل کردم تا شیپ نهایی در بیاد. خیلی آروم کار رو انجام میدیم. دوستان همونطور که مشاهده میکنین شیپ دلخواهم رو در آوردم. بریم برای مرحله پالیشش. مرحله پالیشمون از سنباده 400 استفاده میکنیم. توی این مرحله یک لیوان آب کنارتون باشه کافیه، چون وقتی که در حال سنباده زدن هستیم سنگ رو به وسیله آب خنکش میکنیم تا از داغی سنگ جلوگیری بشه. از کف دستتون هم میتونید به این شکل استفاده بکنید تا از داغ بودن سنگ جلوگیری کنید. خب میخوایم بریم برای پالیشش. دوستان سنباده 400 هم زدیم، میریم برای مرحله آخر که مرحله پودر سبز هستش. مرحله آخر هم که همونطور که گفتم پودر سبز یا پودر کرم هست. حالا صفحه نمدی رو وصل میکنیم و بعد به
پودر سبز یا پودر کرم رو آغشته میکنیم و پالیش رو انجام میدیم. دوستان اینم از اتمام کار حلقه سنگی که با سنگ یشم درست شد. دقیقاً اندازه انگشتم. خیلی حس خوبی داره و اینکه امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه و تا آموزش‌های بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم.